بسیار عالی. ادامه میدیم کار رو. میخوایم بخش بعدی رو به کار اضافه کنیم. در قسمت بعد میخوایم این قسمت، در واقع این سه تیکه چرم، این دکمه های پانچ شده و این فلز رو به کار اضافه کنیم. به هر حال باید به ترتیب شروع کنیم. میتونیم اول از این فلز، این دو حلقه فلزی که اینجا داریم شروع کنیم. فقط یه نکته‌ای که لازمه، این ماسک رو همونطوری که توی این بخش حذف کردیم در این قسمت هم میتونیم حذف کنیم، چون نیازی بهش نداریم. ما این دوتا بخش هیچ کدوم نیازی به این ماسک ندارن. برای خلوت شدن کار این رو حذفش میکنم. خب اینو یکم فاصلش رو بیشتر کنم. میخوایم این حلقه رو بسازیم. برای این منظور میتونم یک ببخشید شیپ یک روی حالت دیسک میذارم، کمی کوچیکش میکنم، edge detect میتونه همینطوری باشه، چون میخوام بهش دیستنس نسبت بدم و لازمه که بیشتر بشه. فکر میکنم عدد 15 به تصویر مرجع ما نزدیک باشه. بسیار خوب. یک نود دیستنس بهش نسبت میدم. میزان دیستنس رو بیشتر میکنم تا به هم برسن. اوتو لول و اینورت. خب حالا به این ببین، من اول اومدم یک گرادینت به وجود آوردم. وقتی این گرادینت به وجود اومد، حالا میتونم از طریق نود کرو این گرادینت رو کنترلش کنم، به این صورت که میبینید من میخوایم چنین اتفاقی بیفته. پس این در واقع سطح مقطع این گرادینت ما میشه. الان اینم بهش یک دستگیره اضافه میکنم که بتونم کنترلش کنم. فکر میکنم خوب باشه. نکته بعدی اینه که ما میخوایم این حالتهای خوردگی و این فرو رفتگی هایی که روی این حلقه وجود داره رو به وجود بیاریم. برای این منظور میتونم از یک نود سل یک استفاده کنم. میشه اسکیل رو کوچکترش کرد، مثلا روی 8 امتحان کنیم. بلند روی حالت سابترک. خب میبینیم که یک کمی شاید بشه اینو. فکر میکنم روی همین 9 خوبه، ولی لازمه که شدتش رو کنترل کنیم. برای این منظور یا میتونم از طریق این بخش سابترک رو کنترل کنم یا بهش هیستوگرام بدم. شاید همینجوری نتیجه‌ای که میخوایم رو بتونیم بگیریم، پس خیلی نیازی نیست. اگر یک نرمال ازش بگیرم و عدد نرمال رو افزایش بدم، متوجه میشید که این شکست ها روش به چه شکلی داره اتفاق میفته.
من بیشترش میکنم. ببینید اینجا یک مقداری میبینیم که این دندونه هایی که به وجود اومده خیلی جالب نیست. برای اینکه جلوی این اتفاق گرفته بشه لازمه که ما اینجا یک نود بلند بلر رو ببخشید یا تا قبل از نود کیو یک نود بلر نسبت بدیم. بهتره که بلر HQ بشه. روی امتحان کنیم ببینیم که لازمه که بیشتر بشه. خوبه روی یک بهتر شد. حالا لازمه که کمی این شکست ها اینقدر تیز و شارپ نباشه. یک بلر هم میتونم به این نسبت بدم. عددش رو روی یک میذارم مجدد. به نظرم خوب باشه. میتونیم در ادامه باز بیشتر کنترلش کنیم هر جا نیاز بود. روند ساخته گرفت همیشه یک مسیر رفت و برگشتی. بنابراین مجبوریم که بخشی از کار رو به رفع اشکال اختصاص بدیم. خب ما از این حلقه 2 عدد نیاز داریم. پس میتونم با یک تایل جنریتور. چرا تایل جنریتور؟ الان به شما میگم دلیلش. ایکسش رو میذارم روی 2، ایگرگ روی 1، ایمیج اینپوت و سایز مود روی حالت کیپ ریشیو. علت این که این رو روی حالت تایل جنریتور گذاشتم اینه که بتونم این رو به صورت رندوم روتیتش کنم که این دوتا در حالت متفاوتی نسبت به هم قرار بگیرن و تکراری به نظر نیان. خوبه؟ حالا لازمه که یک ترانسفورم بهش بدم. بذارید این اصلا ببینیم که روی مپ اصلیمون کجا قرار میگیره. خب لازمه که ابعادش رو حالا با این ترانسفورم تو دی تغییر بدم. با نگه داشتن دکمه های کنترل و شیفت از مرکز با حفظ تناسب کوچک و بزرگ میشه. من الان دکمه های کنترل به علاوه شیفت رو نگه داشتم که بتونم به این صورت کنترل شده اینا رو بزرگ و کوچیک کنم. تایلینگ مود رو روی حالت نو تایلینگ میذارم و هنوزم بزرگم. کوچکتر. خوبه. به نظر میاد شاید برای قسمت های بالا کار متفاوتی رو انجام بدیم و قشنگتر بشه. حالا اگر فرصتی بود این کار رو میکنیم.
در حال حاضر پس این رو میذاریم در نقطه مناسب و میریم سراغ این بندها و این نوارهای چرمی. برای ساخت این نوارها کافیه که از یک نود شیپ استفاده کنیم. نظرتون چیه قبل از اینکه ما اینو به این نود ترانسفورم بدیم ما مجموعه این رو کامل بسازیم و یک ترانسفورم رو برای جابجایی کل این قطعات استفاده کنیم؟ به نظر میاد که شاید اینطور بهتر بتونیم صحنه رو کنترل کنیم. الان میگم منظورم چیه. یک ترانسفورم 2D دیگه بهش میدم، کمی کوچیکش میکنم با نگه داشتن دکمه های کنترل به علاوه شیفت. تایلینگ مود رو به حالت نو تایلینگ قرار میدم و با یک نود بلند این دوتا رو با هم میخوام ترکیبش کنم. فعلا توی مرحله نمایش هستیم. این عدد رو شاید کمی کاهش بدم. فکر میکنم خوب باشه. این هم ما مقداری جلوتر باید ببریم که بتونیم یه نکته که هست اینه که ما این فاصله بینشون رو خیلی به هم نزدیک کردیم. باید این فاصله بیشتر باشه تا بتونیم این وسط هم یه دونه دکمه اضافه کنیم. پس اجازه بدید این رو اصلاحش کنیم. برای انجام این کار کافیه که فقط اسکیل اینها رو کمی کاهش بدیم. توی نود تر جنریتور حالت 65 صدم میذارم و حالا این رو میتونیم بزرگتر کنیم. میبینیم که چطور شد. فکر میکنم خوبه. در بخش بعد میخوام این لبه ها رو گرد کنم. این نواری که داریم لبه هاش باید گرد بشه. برای این منظور خیلی ساده از یک نود بلر اشکیو و یک نود هیستوگرام اسکن استفاده میکنیم به این صورت که هیستوگرام اسکن رو افزایش میدم و کنتراست رو بالا میبرم. خب ببینیم هیستوگرام اسکن رو میذارم روی عدد نیم. بلر اشکیو رو میتونم الان کاهش بدم تا میزان این گردی لبه ها رو کنترل کنم. خوبه. الان خوبه. خب ما دو تا نوار عمودی هم داریم که این دو رو هم الان میتونیم بسازیم. برای این منظور این رو روی حالت 5 صدم قرار میدم و این رو افزایش میدم. یک ترانسفورم 2D بهش میدم. میارم این طرفتر و
میرورش میکنم که هر دو نوار رو همزمان بتونیم بسازیم. خب این رو هم میتونم اضافه کنم فعلا تا ببینیم که چه اتفاقی میفته. الان در مرحله پیشنمایش هستیم. همچنان با زدن دکمه شیفت میتونم در راستای X حرکتش بدم که بالا و پایین نشه. فکر میکنم الان خوبه. لازمه که مقداری این عدد روی 6 فکر میکنم بهتر باشه. این هم همینطوری 6 میذارم نوار رو برای اینکه به رفرنسمون نزدیکتر باشه که مقداری باید پهن‌تر میشد. طولش رو هم باید بیشتر کنم که محل این پانچ ها جای کافی داشته باشه. پس این عدد رو افزایش میدم. به نظر خوبه. نظرتون چیه که این حلقه رو هم کمی پهن‌تر کنم؟ آره فکر میکنم به نتیجه نزدیکتر شدیم. نحوه ترکیب اینها روی همدیگه، یعنی به این ترتیب که اول این، بعد اینا باید بیاد روش، بعد اینها باید بیاد رو و در نهایت پانچ ها روی همه این لایه ها اضافه بشه. نحوه ترتیب این کارها رو میذاریم انتها و فعلا فقط به صورت شماتیک اینها رو با هم ترکیب میکنیم تا اول ببینیم که داریم چه کاری انجام میدیم. در نهایت یک نود ترانسفورم استفاده میکنیم و این رو به اون روشی که باید توی صحنه قرار میدیم. به این صورت میتونه باشه. خب الان لازمه که این دکمه ها رو بسازیم. برای ساخت این دکمه ها خیلی ساده از یک نود شیپ یه حالت کون که در واقع یک گرادینت یک دست به ما میده استفاده میکنم. بهش یک کرو میدم و سطح مقطع این پانچ ها رو اینجا شبیه سازی میکنم به این صورت که انتهای کار ما میبینیم که یه حالت این شکلی رو داره. تقریبا میشه گفت چنین اتفاقی رو ما بهش نیاز داریم. فکر میکنم شبیه شده. آره خوبه. بسیار خوب. ما 1 2 3 4 و 5 عدد از این رو در یک ردیف نیاز داریم بهش. بهترین انتخاب ما معمولاً برای این کار همون تایپ جنریتور هست که هم
نود بسیار سبکیه و هم تنظیمات خیلی پیچیده‌ای نداره. میگم نه 5 میذارم. ایمیج اینپوت روی حالت کیپ ریشیو مجدد سایز رو کاهش میدم. ببینیم که نحوه قرارگیریشون آیا درست هست یا نه. خوبه، فقط باید ابعادش کمی کوچکتر بشه. خب میبینیم که نقاط قرارگیری و نحوه قرارگیریشون خیلی روی کار خوب قرار گرفته. فقط این دو لازمه که کمی به هم نزدیکتر بشن. برای اینکه این اتفاق بیفته بذارید این حلقه های اصلیمون در مرکز قرار گرفتن. خوبه، فقط این دو رو هم باید کمی جابجا کنم تا به نظر کاملا خوب میاد. آره خوبه. خب حالا میخوایم بریم سراغ مرحله ترکیب و قرار دادن اینها روی هم. همونطور که میبینید این نوار وقتی روی حلقه قرار میگیره برجسته میشه. بنابراین برای قرار دادن این لایه ها روی هم دیگه ما نیاز هست که اتفاقاتی رو روی اینها انجام بدیم که برای طولانی نشدن بخش‌های آموزش اینو در بخش بعد خدمت شما توضیح میدم.